بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بی اندازه مهربان نهایت بارش. ذریة بعضها من بعض والله سمیع علیم. دودمانی که بعضشان از نسل بعضی دیگرشان بودند و خداوند شنوا و داناست. اذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. به خاطر آورید وقتی را که زن عمران گفت ای پروردگار من آنچه را در شکم من است آزاد از همه مسائل دنیوی به تو نذر کردم، لذا از من بپذیر، تو بیگمان شنوا و دانا هستی. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشیطان الرجیم. هنگامی که او را زاد گفت پروردگار من دختری زادم و خداوند بهتر میدانست که او چی زاده است و به هیچ وجه آن پسر مانند این دختر نیست. من او را مریم نام نهاده ام و من او و اولادش را از شیطان مردود در پناه تو قرار میدهم.